Remixed by Zero. چه فاز سنگین همه چه سفید سیاه چیزی رنگینی بازم منو یه جسم لش و بیحال دوباره رنگ به پوسته شده گشت دیوار وای همه کشیدم که نمیگیره خندم با چشمم قفلم بین آتیشه رو فندم یه اتاق تاریک با بوی دود کاری چه بخت گندی داری تو با جیب خالی نگو که هستی رنگم مشابه من یه عمره تو صورتم خنده اتاقه من مردم بسن یه عقدم کسم تو پای مسیر رو همیشه خوردم بسن علی که مردم حلال کنینم آره تو حالا ساختم ولی الان بریدم من خودم من همه میز محکمه فکر به فرداها که روی مغزمه فکر به فرداها که روی مغزمه نداشتم پول شام ولی به غیر سوی کاری نداشتم توی پاک تنها میرسیدم و شدم پول ران یعنی که قلم Remixed by Hardcore. یه زمان نداشتم پول شام ولی با بیسکویت کار می-نوشتم توی پارک تنهایی رسیدم و شدم قول رایم الان که قلمم قوی‌تره لوله تانک یه طوری می-نویسم میگسی که مغز بیشتر به روز وسوقی میزنم ایت لفظ الان نبین که قلمم میده کش میرفتم استودیو و سوراخ‌های زیر کفش خط پایانو میدیدم تو این ماراتون بالا بر نبود بیاده اومدم تو بالا برج تو پشت نمیخوابی بگیرم بابا تو ولی من واسه عرضمه برام میشه پا جفت طرفدارم فقط ازم میخوام قلم پلیم و قوی بار اومدم که تنهایی زدم انمیمو همیشه دویدم عقب رفیقو ولی هیچ کدومشون ندیدن کمر گلیم و یادت باشه رفیق نگی بهشون زخمی از دلت با اینکه دل مهمه خاره هرچی منطقه کجا هن اونا که میگفتن نمیتونی تو الان فنن همه اونا که خندیدن بهم بدون واسه قهرمانی باید قوی باشی یا باید حواست باشه پولاتو ندی ساقی ها باید برسی چون بهونه از شرایط بدون جا کپونی تو میاد از زمین خاکی ها اگه این زندگی من ریدم تو این زندگی Remixed by Zero. بزرگ شدم قد جانماز بابا قد جاده ای که واسش نداره پاهم قد چرخیدن اغربه های رو مچم قد آرزوهایی که نداره جای تو مخم 18 سال نه بچه ننه بودن نه سربار کسی نه اهل پرگوان هر کی ما رو دید گفت یه پپه پرتی نمیدونن که دل ما پای نقشه گنج نیست آره کنترل نمیشیم از ننه بابا بود کلون نمیدی راجب من قضاوت همیشه راحت بوده ولی فکر کنم بشه هنو منو آدم دونه امکانش هست که فاکتور نگیرنم چون هیچ وقت هیچ جا خالتور ندیدنم با خیال آرزو قد کشیدم ولی باطل جا پرفید ریه اونم من هری پاتر زل بسن ببین آسمون قشنگی کنار قبل گل شده سبز و چمنی موقع اذان مؤذن اذان نمیگه روز خوبی نمیاد وقت عذاب رسید زل بسن ببین آسمون قشنگی کنار قبل گل شده سبز و چمنی موقع اذان مؤذن اذان نمیگه روز خوبی نمیاد وقت عذاب رسیده بعدا میشینی فکر میکنی که چقدر عقده داری توی دل پاکت روز به روز میشی افسرده تر تو روزای آخر مجا جم نمیخوری میخوای که یکی باشه پلوت تا شکستن دلتو نشونش بدی ولی میگی اینه مثل بقیه هست دوباره میشکنی اصلا نمیتونی تنهاییش آقا صبح میشه میره مثل خاطراتی که خوباش خط خورد یاد میگیری که تنهایی خوبه آشغالی نمیمونه جلو در خونتون وقتی دلت پر از خونوادت چه انتظاری داری رفیق پات بمونه چه انتظاری داری که عشق بدی به جاش با پول کسی دیگه برات بسوزن آجی حال ما یه مدت اینه درست نمیشه اصلا وا بده یکم چقدر باید من صبر کنم که یکی هم حال منو درک کنه یکم میگفتم بزرگ میشی یادت میره من هنوزم بزرگ نشدم من سوختم پای آرزوهام ولی آرزوهام جلو چشمام سوختم من دیشب تا حالا پای دود بودم دندون و بلیچ لازم ما که ادامون میشد میبینی اینی همه را میزنیم سی هیچ تازه عجیب غریبه نه شدیم یه جماعت بدبخیل هیلگر بینن بابا فراری عزیزا میرن و ما چشه دیدن همو نداریم کمدت پره ولی میخواد پیرن منو دراری عجیب خرابه نه اوزامون فقط برای هم اوزامون و وقت غم تنهاییم فقط هم بدونیم موقع تخت نرد همراهیم پشت هم دشمنیم تو این وضعیت دیگه نمیتونی خوش ندی عجب فضاییه سر صبح میگی عجب قضاییه ولی پشت من میزنی به ترس اگه با آدم گشنه حرفی زدی هممونم گشنه‌ایم یکی هم که سیره خب باید هم فش بدیم اونی که خار
میشینه پشت میز. میدونی بد حتی بنویسیش با خوشنویس. اونی که فش نمیده حتما گشنویس. عجب رسومیه کمک که اینجا نه فقط تو سوریه. داغورم بزنی میگن عجب سوسولیه. هممونم کریم تو ولی کم نیا شده بالا بیاری پشت